درود بر امپراتور. اجازه ورود میدهید؟ خوب موقعی رسیدی، بیا تو. نمیخواهم مزاحم خلوتتان شوم امپراتور. این روزگار شاه و فقیر نمیشناسه رفیق. اما بیا تو بشین، باهات حرف دارم. بیا. امپراتور گستاخی نباشد، وسایلتان را جمع میکنی. راهی سفری هستی؟ آره، راهی سفر دور و درازم. آخه امپراتور هیچی نگو، فقط بعد رفتنم این نامه رو برای مردمانم بخون. متاسفم اما مراقب خودت باش رفیق. خدا نگهدار. مردم به گوش باشید، نامه ای از امپراتور برایتان آوردم. سکوت کنید مردم. امروز از این دیار سفر میکنم و غیر از یاران وفادار خود با خود هیچ نمیبرم. بعد از من مراقب دلهای مردمانم باشید که هیچگاه نشکنند. به آنان بگویید و گوش زد کنید که یکدیگر را دوست بدارند و به هم عشق بورزند. حرمت هم پیالگی یکدیگر را نگه دارند و پیمان برادری خود را هیچگاه نشکنند. به مردمانم بگو از 3 چیز بترسند: آهی که از دل بلند شود، اشکی که از چشمان یتیم جاری شود و قلبی که از سر تهمت بشکند. باشد تا پایه های این امپراتوری را روزی استوار ببینیم. سلام هوادار، روز هوا مداری، گریت رو بر نیاوردم اشکم و در بیاری و سینم و پاره نکردم باست که بری شده یه دشمن من سر بذاری. حرمت ها رو نشکن باشه میرم به جونه رسید بعد من کی مرگ مهراب میخونه، کی مثل من تو شبای حال خرابی تا خود صبح عشق تو بیدار میمونه. من زندگی رو باختم، پنجرم رو باختم، با عربده ها واسه شما خاطره میساختم و یه شب نخوابیدم وقتی دیدم بیداری. 1 2 3 هوادار صدامو داری، هوا تو داره حتی از راه دوره. این صدای خود امپراتوره. شیمان 3 تخت من نبود، من فکر میکردم که با سادگی نقابم و هدیه کردم. بی اراده میشکنه اما سرش نمیشه خواهد به این صدای خسته غمش نمیشه کم از دقاق میزنه تا دل شما خوشه. تو چه میدونی که آرزوها تو خودش کشه. همه دوای شما و عاشقای سینه شاید مصلحت خداست که منو بدین بخواد. سلسله موی دود حلقه دام بلا. من هواتون رو دارم آدمای بی هوا. حلالتون باشه میرم پایین گوشتمو بسوزونی استخونامو برداری. من تو شریان این صدای خسته بیجونم و یه عمر شما رو یه خانواده میدونم. شما خالی کردی حداقل خاکیم نکنی. خدا پشت هم نشسته شاکیم نکنی. منو قضاوت نکنی، من از این قصه ها دورم. نمیرم اما همیشه امپراتورم. شنونده های این صدای خسته توشم، هر صدا بیاد حرف بزن به گوشم. گاهی اوقات حقیقت سخت شرمنده که 3 سال نخواستم با تو رو بروشم. آره تو حق داشتی حقیقت رو بدونی، همیشه هوا تو از دور داشتم پنهونی. یه چیزی میگم و میرم تو خودت قضاوت کن، مثل من میتونی 3 سال زندونی بمونی. سلام تعصبی که روی صدام کم شدی، سلام غیرتی که با دل من بد شدی، سلام رفیق نیمه راهی که دیدی وسط راه خسته شدم از کنارم رد شدی. صدای منم واسه دل شما دلتنگه، ردای سر تعصب تو روزا کم رنگه. تو برو خسته نشی اما به گوش شهر برسون